چه زیبا خالقی دارم، بدون لطف او تنهای تنهایم. تو آیا هیچ میدانی خدایم کیست؟ چنان با من بگرمی، او سخن میگوید که جز من بنده‌ای گویا در این زمین نیست. هزاران شرم از او دارم، چه بد کردار من مخلوق او هستم. درود بر همه یاران و فرهیختگان. دوستان گرامی، بدون فوت وقت میریم سراغ دازین. معمولا بعد از اینکه بنده کلیپ های مختلفی رو راجع به دازین گذاشتم، یک سری افراد اومدن یک سری کلیپ هایی رو به صورت منقطع از صحبت های بنده در آوردن و شروع کردن به تمسخر. ببینید، من بارها عرض کردم من تمام وجودم حالت مسخره است، یعنی هیچ چیز سالمی در بدن من نیست، کلن من مسخرم، کلن من خنده دارم. اما برای اونهایی که از دازین نتیجه گرفتن و تک تک اونها رو میشناسم که نتیجه گرفتن و دوستانی که واقعا تلاش میکنن برای دازین، من اومدم این کلیپ رو به صورت کاملا علمی و علمی که قابل فهم و درک برای کلیه سطوح باشه، یعنی از نوجوان تا پیرمرد و از بی سواد تا دکترا، همه این موارد رو بسیار بسیار ساده و روان عرض میکنم خدمتتون. امیدوارم این مطالب علمی و نحوه گرفتن دازینگ، نحوه کار کردن اون، نحوه حرکت کردن اون، نحوه دستور دادن اون، چطور میشه که این دازینگ دستورپذیر باشه، چطور میشه این دازینگ تحریک بشه نسبت به شیء درون زمین، چطور ممکنه با دازینگ حرف زد، همه اینها رو بنده به صورت کاملا علمی تقدیم حضورتون میکنم. اما دوستان گرامی، بریم سراغ اصل مطلب. به صورت مستقیم دازینگ زدن با میدان مغناطیسی ارتباط داره، یعنی دازینگ زدن ما با میدان مغناطیسی زمین، میدان مغناطیسی خودمون و میدان مغناطیسی این تأثیر مستقیمی داره. زمین میدان مغناطیسی داره، من نوعی شما میدان مغناطیسی دارید و این شیئی که به عنوان دازینگ دست شما هست هم میدان مغناطیسی داره. زمین دو تا قطب داره، قطب شمال، قطب جنوب. قطب شمال در امریکای شمالی، قطب جنوب در قطب جنوب هست. حالا کار میدان مغناطیسی چی هست؟ میدان مغناطیسی در خود زمین ما میدان مغناطیسی هست. این میدان مغناطیسی باعث میشه که این بادهای خورشیدی، دیدید خورشید رو تیره کردن و این بادهای خورشیدی میاد، اون بادهای خورشیدی دوستان موقعی که به سطح زمین میرسه لایه اوزون رو از بین میبره. مثلا اون بادهای خورشیدی به مریخ رسیده و لایه اوزون مریخ رو کلن از بین برده. حالا همون بادهای خورشیدی موقعی که به زمین میرسه، این میدان مغناطیسی زمین باعث میشه که اون میدان مغناطیسی رو از خودش دور بکنه و اون لایه اوزون به عنوان یک لایه محافظ بر روی سر ما باشه. اما میدان مغناطیسی زمین در پوسته زمین هست. یعنی چی؟ یعنی پوسته زمین یک میدان مغناطیسی داره و به نوعی به عنوان اگر یک شیئی درون اون زمین باشه به عنوان یک ناهنجاری محسوب میشه. چرا؟ چون خود زمین میدان مغناطیسی داره. اگر شما طلایی رو درون زمین بذارید،
اون میشه یک ناهنجاری، مثل اینی که بدن من یک قده داشته باشه، اون قده برای بدن من میشه یک ناهنجاری، وجود آبهای زیرزمینی در زمین میشه یک ناهنجاری، دفینه‌ای که در زمین هست میشه یک ناهنجاری. خدمت شما عرض بشه که هر شیئی که درون دل زمین شما مخفی بکنید و مجدداً روی اون رو بپوشونید، اون شیئی که درون زمین هست دقیقاً مثل همون قده‌ای میشه که مثلا در وجود بنده است که اون ناهنجاریه. همون ناهنجاری به عنوان قده در وجود من همون میشه یک ناهنجاری در درون زمین. خب ما پس تا اینجا فهمیدیم که میدان مغناطیسی چیه و کار میدان مغناطیسی چیه و اون شیئی که درون زمین هست میدان مغناطیسی داره و اون میشه یک ناهنجاری. اما دوستان گرامی، این ناهنجاری یعنی چی؟ ببینید این ناهنجاری خدمتتون عرض بشه که وقتی این ناهنجاری درون زمین هست، این ناهنجاری 300 برابر، وقتی ما دازینگ دستمون میگیریم اون ناهنجاری 300 برابر عضلات ما رو تحریک میکنه. خب وقتی عضلات رو تحریک بکنه، خدمتتون عرض بشه که این آنتن یا این آنتن از خودش یک واکنش نشون میده. اون واکنشی که نشون میده، ببینید یک شی درون زمین هست، این آنتن واکنش نشون میده. این واکنشی که در پی داره به دلیل این آنتن هست و مواد ارگانیکی که در درون این دازینگ هست. این مواد ارگانیک و این دازینگ به اون واکنش نشون میده. وقتی که واکنش نشون داد، کنش متقابل میان میدان مغناطیسی درون زمین رو با میدان مغناطیسی بدن ما، این آنتن تقویت میکنه و 300 برابر واکنش نشون میده به اون قده درون زمین. خب پس دوستان گرامی، ما این رو هم متوجه شدیم، اما اصلا ممکنه با این صحبت کرد؟ خیلی از افراد میان و شروع به حتاکی و فحاشی میکنن که شما دارید با این صحبت میکنید. بنده با این دازینگ صحبت میکنم همونطوری که حیوانات دست آموز میشه با اونها صحبت کرد، با این دازینگ هم میشه صحبت کرد، هیچ فرقی نداره. با این دازینگ هم دوستان گرامی میشه صحبت کرد. چرا؟ چون جمادات و نباتات یک فرکانسی دارن. اون موجودات زنده مثل سگ، گربه، هرچی، اونها هم یک فرکانسی دارن. من وقتی فرکانس وجودیم رو با این دازینگ برابر بکنم، وقتی با دازینگ صحبت بکنم و به صورت پی در پی و متوالی، یعنی وقتی میگم برو به سمت راست، پشت سر هم میگم برو به سمت راست، برو به سمت راست، برو به سمت راست، پشت سر هم پی در پی برو به سمت راست، خواهش میکنم برو به سمت راست، برو به سمت راست، برو به سمت راست، برو به سمت راست، ببینید این میره به سمت راست. وقتی میگم برگرد سر جات، این بر میگرده، برگرد سر جات، برگرد سر جات، اینها رو من بایستی تو دلم بگم با این صحبت بکنم. پس صحبت کردن با این اصلا خنددار نیست. اون شخصی که میاد کلیپ ها رو منقطع میکنه میذاره، اون برای این هست که وسیله خودش رو که چند صد میلیون تومن هست میخواد بفروشه و این دازینگ شده هووی اون وسیلش و میاد با تمسخر کلیپ هایی رو تهیه میکنه تا دوستان از موفقیت باز بمونن و وسیله اونها رو بگیرن. من هیچ چشم داشتی نسبت به خرید این دازینگ ندارم. این دازینگ دوستان گرامی کمتر از 6 میلیون تومن قیمت داره
وقتی چیزی که کمتر از 6 میلیون تومان قیمت داره، وقتی که من نوعی میام دازینگ رو به شما آموزش میدم، دازینگ رو میفرستم به صورت رایگان جلو در خونت و تا موفقیت کنارت هستم، تا موفقیت تمامی ایرادها و اشکالاتت رو میگیرم، پس من میشم یک یار همیشگی شما برای موفقیت شما. پس هدف من فروش این دازینگ نیست. در هر حال دوستان گرامی، ما به گفتگوی با دازینگ رسیدیم. خب حالا ما خودمون، ما فرکانسمون رو با این دازینگ یکی کردیم. وقتی که ما فرکانس رو، دوستان گرامی، با دازینگ یکی میکنیم، اولین مطلبی که ما میگیم دوستان گرامی این هست که برو به سمت قبله. وقتی که میگیم برو به سمت قبله، ببینید، میگم برو به سمت قبله، الان قبله ما اینجاست، دقیقا قبله ما اینجاست. وقتی میگیم برو به سمت قبله یعنی چی؟ ببینید، اگر انسان در هر نقطه در کره زمین به سمت قبله بیسته، میدان مغناطیسی بدن با میدان مغناطیسی زمین به میدان مغناطیسی زمین منتقل میشه و هماهنگ میشه. چون خدمتتون عرض بشه که این دازینگ با میدان مغناطیسی بدن من هماهنگ میشه، من وقتی به سمت قبله میشینم و به دازینگ دستور میدم، من هماهنگم، زمین هماهنگ، دازینگ هماهنگ، مواد ارگانیک درونش با گروه خونی من هماهنگ و قابل توجه دوستانی که میخوان بنده رو مسخره بکنن. و این دازینگ اون زمان حرف شنوتر میشه. این تیکه رو حتما دوستانی که قصد تمسخر رو دارن حتما بگیرن. دازینگ حرف شنوتر میشه وقتی که به سمت قبله بیستیم. خب ما در راستای میدان مغناطیسی زمین، یعنی در سمت قبله قرار داریم. وقتی میگیم آنتن رو با سطح زمین تماس بدید، در مراقبه دوستان گرامی ما گفتیم وقتی میخواییم مراقبه بکنین، دازینگ رو دوتا نوکه خدمتتون عرض بشه که دوتا آنتن رو گفتیم به با زمین تماس بدید. وقتی که ما این رو با زمین تماس میدیم، میدان مغناطیسی من، میدان مغناطیسی فرد از بدن، ببینید، اون وقتی که دازینگ با سطح زمین تماس پیدا میکنه، میدان مغناطیسی من و زمین یکی میشه، هماهنگ میشه. وقتی که هماهنگ شد، اون شیئی که درون زمین هست گفتیم چیه؟ قده است. اون قده رو در درون زمین تشخیص میدم. اون قده درون زمین 300 برابر عضلات من رو تحریک میکنه. من تمامی اون تحریک عضلاتم رو در نوک این آنتن میبینم. دوستان این آنتن صرفا برای مکانهای نزدیک هست. وقتی این آنتن رو میفرستم، دوستان نگید من از آنتنی میخوام که استاد میخواد، این برای آموزش هست، متوجهید؟ این برای آموزشه. در هر حال پس اون چیزی که درون زمین هست میشه یک ناهنجاری و من به سمت قبله قرار میگیرم. و زمانی که به سمت قبله قرار گرفتم، اون ناهنجاری رو 300 مرتبه بهتر تشخیص میدم و به نوعی آنتن من تحریک میشه با فرمانی که من به اون میدم. اما میدان مغناطیسی زمین چطور به وجود میاد؟ ببینید، حرکت وضعی زمین به دور خودش که یک 24 ساعت هست، باعث پیدایش میدان مغناطیسی زمین میشه. در سیاره زهره، اون حرکت وضعی زهره به دور خودش
243 روزه. چون 243 روزه زهره میدان مغناطیسی نداره، اما زمین به دلیل حرکت میدان مغناطیسی در 24 ساعت که باعث پیدایش شب و روز میشه، باعث شده که میدان مغناطیسی به وجود بیاره. اما در رابطه با طلایی که درون زمین هست، دفینه‌ای که درون زمین هست، در مورد اون هم بایستی مطلبی رو گفت. ببینید دوستان گرامی، طلای درون زمین، دفینه درون زمین بار الکتریکی مثبت داره و به راحتی میدان مغناطیسی زمین رو از خودش دور میکنه، میدان مغناطیسی زمین رو پراکنده میکنه. وقتی میدان مغناطیسی رو پراکنده بکنه، این رادیابی که شما دستتون گرفتید خطا میزنه، فلزیابی که دستت گرفتی خطا میزنه، اسکنی که دستت گرفتی خطا میزنه. چرا خطا میزنه؟ برای این که اون طلا، اون بار الکتریکی داره طلا در زیر زمین و به راحتی میدان مغناطیسی رو از میدان مغناطیسی زمین رو از خودش دور میکنه. شما این سنگی رو میندازید در درون یک آب صاف که موجهایی رو کوچیک بزرگ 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 از خودش تولید میکنه، دقیقاً شما وقتی با فلزیاب اون مکان رو میگیرید، دقیقاً مرکز رو نمیتونید بگیرید. چرا؟ بستگی داره به عمق، بستگی داره به میزان، به اون وزنش، به اون حجمش. با توجه به عمق، وزن و حجم، شما با اون فلزیاب مکانی که میگیرید، دقیقاً شک نکنید که با خطا مواجه هست. چرا؟ چون قوانین فیزیک این رو میگه و ما داریم زندگی میکنیم در روی این کره زمین با قوانین فیزیک هست. پس قوانین فیزیک رو، اون طلایی که درون زمین هست رو هم بایستی با همون قوانین فیزیک ما قیاس بکنیم. پس دوستان گرامی، اسکن خطا داره، فلزیاب خطا داره، رادیاب که اصلا ارزشی نداره. دوستان میان میگن من رادیاب دارم به من کمک کن. رادیاب اصلی در بازار وجود نداره. داخل این دسته رادیاب 5 گرم جیوه ارگانیک، داخل این رادیاب 5 گرم جیوه ارگانیک میشه 10 گرم، هر گرم 10 میلیون تومان میشه 100 میلیون، هر گرم جیوه قرمز ارگانیک دوستان گرامی الان 10 میلیارد تومنه. 5 گرم در این میشه چقدر؟ 5 گرم در این میشه 10 گرم، 10 گرم 10 میلیارد تومن میشه 100 میلیارد تومن. بعد کدوم آدم عاقلی میاد رادیاب رو به شما بده به 10 میلیون تومن، در حالی که 100 میلیارد تومان فقط پول جیوه قرمز ارگانیک اونه. اون جیوهی که درون رادیاب شما هست جیوه دماسنج صنعتی، هیچ ارزشی نداره. رادیاب تو بنداز کنار، فقط باش حفره بگیر دوست گرامی. با رادیاب دنبال هیچ فلزی نگرد، زمین رو هم سوراخ سوراخ نکن. دازینگ کاملا متفاوته. دازینگ با نیروی ذهن کار میکنه. دوستانی که دازینگ میله‌ای دارن میگن این میله دازینگ هست. میله دازینگ نیست. با میله خالی شما هیچ چیزی نمیتونید پیدا بکنید. خودفریبی است. شخصی که میله خالی رو به شما میگه تهیه بکن، با اون وسیله پیدا بکن، 5 میلیون تومان از شما میگیره که کلاس میذاره که شما با این میله برید وسیله پیدا بکنید. با این میله شما ریشه درخت پیدا میکنید. با این میله شما سنگ سیلیس زغال پیدا میکنید. با این میله خالی شما دفینه پیدا نخواهید کرد. اما مطلب بعدی،
دوستان گرامی، در رابطه با قبله هم صحبت کردیم، اما تمرینی بدم در رابطه با دازینگ. شما وقتی دازینگ رو تهیه کردید، اولین تمرینی که من با دازینگ به شما میدم این هست که در یک فضایی قطب‌نما رو بذارید، شمال، جنوب، شرق و غرب رو مشخص بکنید، در مرکز اون به علاوه خودتون بیستید، سه دور چهار دور بچرخید همونجا و به دازینگتون بگید با چشم بسته بگو برو به سمت شمال، دقیقاً میره به سمت همون شمالی که قطب‌نمای شما گفته. چشمات رو ببند بگو برو به سمت جنوب، دقیقاً میره به سمت همون جنوبی که قطب‌نمای شما در اون مکان گذاشته. به سمت شرق همینطور، به سمت غرب هم همینطور. اما تمرین دوم، سه تا چهار تا فنجون، دوستان گرامی، سه تا چهار تا فنجون رو بردارید چپه بذارید، زیر یکی از فنجون ها سکه بذارید، فنجون ها رو به فاصله دو متر از هم بذارید، با دازینگ دو متر سه متر فاصله بگیرید، بگو برو به سمت فنجونی که سکه زیرش هست. وقتی که رفت میگی اگر رفتی قیچی کن، قیچی میکنه، بسته به فرمان شما داره، اگر رفتی سمت راست باز شو، اگر رفتی سمت چپ باز شو، اگر اون فنجون، این فنجونی که چپ هست طلا داره، هر دو باز شو، بسته به فرمان شما هر دو بسته شو، برو به سمت آقا سامان، برو به سمت آقا حامد، برو به سمت علی آقا. ببینید اینها برمیگرده به فرمان شما و اون دازینگ با توجه به مواردی که عرض کردم دقیقاً همون سکه رو برای شما پیدا خواهد کرد. سایر مطالب رو دوستان گرامی، بنده 550 تا کلیپ رو در همین کانال یوتیوب تقدیم شما کردم، حدود 30-40 تا کلیپ مربوط به آموزش دازینگ میشه. اگر برگردید نغمی بزنید به کلیپ های قبلی، مطمئنن آموزش های قبلی رو خواهید دید و شما رو با این دازینگ آشنا کردم. امیدوارم مثل سایر دوستانی که موفق شدید، شما هم یکی از اون افرادی باشید که با این دازینگ موفق شدن. همه شما رو به اهورای پاک میسپارم. رضا ابراهیمی هستم. لایک و سابسکرایب یادتون نره. تنها راه حمایت شما خوبان از ما همین لایک ها و سابسکرایب های شماست که کانال بالا میاد و دوستان بیشتری میتونن از فواید دازینگ استفاده بکنن. امضای خدا پای تمام آرزوها و رویاهای همه شما، حق نگهدار.